من نفهمیدم. رخصتی بریم. جان چرا نید؟ پاییز، سوئیس، لب بر. تو Наташа جان. Ты согласен? موافقتی؟ Да. چرا نی؟ Шарафат جان. جان. Чай, кофе? Чай не надо, кофе не надо. Як гилас авжуш, один стакан горячей воды. Горячей воды? Да, хватит. Хочешь? Teşekkür Sıfırcığım. Yine sponsorun paramda. Azamiyle soğuk kalamıyor bana. Teşekkür Наташa'cığım. Teşekkür. Здорово. А ты плавать умеешь? آوازی؟ ناتاشا جان من ایتا آوازی و تنکی یاد دارم که خود دنبال میبرم یکم تف میکنم خوب دنبال بکنم بعد از اون مثل پو خانوارش ها گرفتم سر هوا خود پرتیم مقصد عزیز که غرق نشیم ظالم. Я не поняла речь. کشی سرغطایی بزنم ها. Шарафат, завтра возьми деньги и поедешь в туристическое агентство покупать 2 билета. چی؟ Фарда Пальсар Бекир, Тикит Бехар, Кибурим. شیره ها بچه تولید برگرد خدا بردار. عاشق شده دیوانه شده که سرت مصرف میکنم نمیمونه که دست را جیب نمیکنی خدا بردارم میبرید خارج میبرید خودش ترجمانه میکنه کار باشد بخیر این پلتفرمی نشده باشه من خیلی کدوم آدمی پیسه ها نکرده باشه. Шарафат Джан, чего на хоть гад не займи? Чьи проблемы? Давай мне свой паспорт. Ты великий актер, у тебя все есть. تو اصلا نتافهمم که ما خب بلشوی آرتیست ما برای فیلمگیری حد بریم اما پاسپورت خود گرفتیم دادیم که ویزا بریم بگیره که ما آمریکا میدیم فیلم برداری میکنیم ایشیشو با یک دانه کاغذ کسی نمیشه این میده در بازار سی سومیه کردیم هیچ کدام کفت دیگه نیست پاسپورت نیست هم یک کارت شغال هم ماج شغال Ты же обманул меня. Tu m-a referit, Dodi. Tu muhacir Ты esti. махаджир. Ты же мне говорил, что ты великий актер, что Tu برای من گفتی که یک آرتیست بسیار عالی هستی. تو هیچ چیزی نداری تا پاسپورت. برای چی مرا فریب دادی؟ تو بیوطن هستی. تو امریکا میدی. تو کی هستی که امریکا میدی؟ تو مهاجر هستی، تو بیوطن هستی. برای همیشه مرا فراموش کو. هیچ وقت با من تلفن نکن. مرا فراموش کو. فراموش کی خانه ماست. نمیخوایم دیگه ببینمت. تو بیوطن. خارج شو لطفاً. بگی کرتیته؟ بیام کلاهت؟ برای خارج شو. تو مرا فریب دادی. تو بیوطن هستی. تو مهاجر هستی. برابط نمیخوایم ببینمت. بفرمایید. تو مرا دیگه نبی. نفس برست خداست خاله جان میفهمم بچه دکتر گفت دیگه جگرخونی نکن کاملی دیگه از رقص بگه بچه این حالا دلت تر میشه میخوای نخن و پاره کنم چی یک بزنم فکر میکنم کدام چیز را گم کرده کاش کنم که اصلا همشت ما بازی میکنم از دل ما بیاید حقت از جان خاله قصه زندگی تو را سر تا آخر بلمسه بود جان کرد خدا شاید است که ما شیره ها دل ما تکت تکش برد بچه چی چاره است پدر مادر تا خدا رو بخشه جنت ها جایش باشه جان مادر خود تو به چه خوالی زمت خود از اونجا تو اینجا رساندی ببین بچه حالا باید فکر کن کدام آینده خاله جان ما به آینده نداریم کم وقت من تدریجی زندگی میکنیم
دروازه کل دنیا در روی افغان بسته شده. یک وقت ما افغان افزایش به تحصیلات میگیرم دیگه دنیا چی احترام میکرد. آویزه قانونی را دست از در حد شده در روی داری. راست میگی بچه، راست میگی. بیوطنی سخت خاله جان، بسیار درد. راست میگی بچه، دل کلی که پشت وطن کباب است. میفهمی؟ دل خود مثل ماهی مال پشت وطن میتپم. اما چاره چیست جان منم؟ خاله جان، هیچ یادم نمیره. معلوم تاریخ ما وقت میگم. در قدیما کس که سرش بطانش میارزید او را میخواستن سختترین جزا تعبید. ما خنده میکردیم. حال میفهم بیوطنی چی درد است. میبچیم اگه ما برد بگویم که امروی ما بیایی مثل مادر دختر ولی یک جای زندگی کنیم روش و فکرت هم دیگر میشه و از تمایون مبرایی. خاله جان، یک بار سبو جان درد سر شدم. بیچاره چقدر زحمت کشید. حالا شما کتیم بازاب شد. درست نیست خاله جان. چی فرق میکنه بچه؟ خودم نیم آدم شدیم. کجا در زندگی اعتبار هست؟ نی بچه، این گه به نظر عجل به دست خداست. زنده باشی خاله جان. جان خاله میگه که جایی که دل میره پای میره. گرچه دارم پر نمیشه اما بچه ما باید به هزارها آرزو و ارمان از مادر پدرت را طلبکاری میکردم و به هزارها خوشی و ساز و سرود شیرینیت را میبردم اما روزگار چپرد بچه چکنی مجبور هستی. آدم داورگی و در بدلی و بیوطنی مجبور است همین رقم پیش بیاید. اگر رضایت تو هست مادر جانم. خاله جان، با تصمیم گرفتن نمیتانم. پدر، مادر، کاکای، مامان به فامیل مطال خود دختر تصمیم نگرفته. برشای برم ما تصمیم گرفتن نمیتانم. ما رو ببخشید خاله جان، ما رو ببخشید. نکن چی نکن گریه جان، نکن گریه. ما میفهمم بچه، ما میفهمم جان، ما میفهمم که تو چی میگی. از آنها باش به مادر پدر افتخار کند. منازه که تو را اولاد داد. خدا ببخش مادر پدر بچه. رحمت به اون شیری که تو خوردی، به اون دسترخوانی که تو کلان شدی، به اون تربیه که تو شدی. از آنها رحمت بچه. فقط نام نیک و آوریک را میخوای. گرچه بیوطن هستی ماور هستی اما چاره چی جان مادر. من میفهمم که سر تو زحمت دارم. من میفهمم که تو مادر نداری. من میفهمم که تو پدر نداری. ما بازم ما مادر و پدر تو هستم بچه. تو خواسته نکن تو تنها نیست. ما تا پلوی هیچ وقت خودت تنها فکر نکن بچه. تا که من زنده هستم بسیار مادر برای تو میباشم. او میگم از دختر افغان خود دیر نمیشم. او میفهمه که دختر افغان چی جوهره داره. بچه دلی خوربت هزارها دختر افغان با شمشیر افغان نگاه شده. بچه تو یک او شرعیست.
شنو مور لاک مور لاک شيرين بسم الله خير بسم الله خير 6,000 دلار مليون دلار سنتي كيف لا بسم الله خير بسم الله ما مانيش ناكلي زوج مليون دلار تركي تو خلاص ولا بسم الله 6,000 خير بسلك 6,000 خذ هذا سنتي شو خير شيرين شيرين ببوش لا شيرين بجرب گوش خود عزیز نده شیرین بجرب یعنی ما بگوش ببرم ز خدا بگوش بسازم برای پیدا میکنم من میگم اگه داستان برای از نگاهش میگیرم اگه نظریم داره از گوشاش میگیرم گوش کن خدا یک زمان هم میسی برازیل اینجا کس هوا نمیتونه آدم بکنه و بیستا کنه کس پرسان میکنه شیرین کن جان خود شور میکنی به ناز خدا چی میکنی مستم جان من خندق هستم خندق من از خندق بکش بوش به من از خندق بکش بوش به این چی بوی است بوش به این بوی پای شیر آقا است آی بوش به من از خندق بکش شنگو جان بوش به این چیست اوف این چی بود خیلی شکر که با آن آمدی شیرین بود جان والا جانت گوش در این وقتی که ما خودم زود کردیم خیلی تو ای با من به تبوت گرده که کشیدن محکمان داریم من تو خدا را خواستم کنم مسئله ملکی دارم نفرم بخی که بریم والا بریم از این دالیست بریم که زرم بسم الله الله برکت الله یمین نشتارم واجب مادر ترک مایگری بکنم اللهم یا شاطر دگوش بسم الله الله شاطر ای شیر آقا جان جور چی و کار چی من از شفاخانه جواب دادم جواب دادم این از خاطر از این که پیسهش از 3 میلیون زیادتر میشد مادر کریمه رو روان کردم در ملل متحد ملل متحد گفتی پیسه زیاد است ما دادن نمیتونیم ما شفاخانه ما خودم خیستم از شفاخانه برای 3 میلیون حساب ما خراب شده از روزی که آمدی پیسه حساب نکنی بی خیلی حساب از جان رفته خیلی بیادر خدا بده که در گارش کنم آمین ما شما خدا ریم اگر چیزی نداریم خیلی هیچ قصه نخور خدا کریم و رحیم هی شیر آقا جان چی دکترهایی داشتیم چی شفاخانه‌هایی داشتیم چی دکترهای قابل داشتیم چقدر رحم داشتم وقتی که انسان میبیند بلاقم کباب چی بگویم تو شیرا الان چی بگویم خود شیرمی درد است کل شیرمی درد داره که